سلام، خوش اومدید به این ویدیو. قرار با هم درس 11 کتاب 504 واژه ضروری رو بررسی بکنیم. داخل ویدیو قبلی 10 درس اول بررسی شد. تمام مطالب از ورد یوز و کلمات گرفته به طور کامل بررسیش کردیم و رسیدیم به درس 11. درس 11 با یک جمله خیلی سنگین و خوب شروع شده و گفته We tie knots and bind our words in double meanings and then try to unite them. میگه که ما اول میایم کلمات گره میزنیم، بعدا میایم به معنای دوگانه‌شون اونا رو میبندیم، بعدش تازه سعی میکنیم که اونا رو باز بکنیم. لغوی بخوایم معنی بکنیم همچین چیزی. منظورش اینه که ما اول سعی میکنیم از کلمات علوم سنومه استفاده بکنیم، اونا رو سختشون بکنیم، پیچیدهشون بکنیم، بعدا میایم تازه بگیم آقا مثلا منظور ما این بود. و خب خیلی خوب بود. تای به معنی گره زدن، نات به معنی خود گره، بایند اپ یعنی بستن و یونایت هم یعنی متحد شدن معنی میده، باز شدن معنی میده. و میرسیم به کلمه اول evidence that which makes clear the truth or falsehood of something. evidence به معنی مدرک، سند و falsehood هم به معنی نادرستی. مثال اول Ejo felt he needed more evidence before voting to convict the former football star. خب اول برسیم به convict منظورش سنتنسه. یعنی چی؟ یعنی محکوم کردن کسی. convict sentence. و the former football star یعنی former کلا برای اشخاص سابقی که تو یک زمینه فعالیت کردن از فورمر استفاده میشه. مثلا میگن کارمند سابق the former employee یا ستاره فوتبال سابق the former football star یعنی previous. خب مثال B Her many awards were evidence enough that Leona excelled in dancing. excel داشتیم داخل درس قبلی به معنی عالی بودن، عالی کار کردن و اینجا میگه که جایزهای زیادی که به دست آورده میتونن مدارکی باشن که اون توی دنس در واقع عالی کار کرده. C. Our teacher ignored the evidence that Simon had cheated on the test. That Simon had cheated on the test. ما کلا برای فعل تقلب توی چیزی مخصوصا امتحانا از فعل چیت استفاده میکنیم و بعدش هم پرپوزیشنی که میاریم آن هستش cheated on the test. البته چیت به معنی خیانت کردن هم معنا میده که اینجا استفاده نشده دیگه، اینجا به معنی تقلبه. ایگنور هم داشتیم داخل درس قبلی به معنی نادیده گرفتن pay not enough attention. و کلمه دوم solitary alone single only. Sid's solitary manner kept him from making new friendships. خب اینجا اول یه کالیکیشن خوب یاد بگیریم. make new friendships اصلا میخوایم بگیم من دوست بخوام پیدا بکنم میگیم I wanna make new friends. از make استفاده میکنیم. این friendship هم که حالا آورده تبدیل به اسمش کرده همچنان ازش استفاده کرده. و Sid's solitary manner به معنی رفتاره. میگه اون حس منزوی بودن سید باعث شده که نتونه دوستای زیادی پیدا بکنه. سولیتری رو کلا معنی تنها و منزوی بودن و انزواسیه. B. There was not a solitary piece of evidence that Manuel had eaten the cheesecake. میگه که مدارک زیادی نبودن که اثبات بکنه که مانوئل چیزکیک رو خورده. C. The convict went to a rage when he was placed in a solitary cell. solitary cell یعنی یه سلول منفرد، در واقع میگن رفته انفرادی. از سولیتاری سل هم میشه استفاده کرد. و کانویکت هم که گفتیم داخل کلمه قبلی معنی مجازات کردن، محکوم کردن. و ریج هم went into a rage یعنی این که فضا شروع کرد به در واقع تشنج، همه عصبانی بودن و دیگه آرامش برقرار نبود. کلمه بعدی vision power of seeing sense of sight. کلا قدرت بینایی، بینش، بصیرت، همه اینا از ویژن استفاده میشه. حتی خود این سایت هم میتونیم یه سینونیم میگیریم واسه خود ویژن. مثال اول نگاه کنیم With the aid of the binoculars my vision improved enough to see the entire vicinity. vicinity به معنی اطراف
و binoculars که نوشتمش an optical instrument with a lens for each eye used for viewing distant objects. میشه در واقع عینک دو چشمی ازش استفاده کرد. یه عدسیه که برای کسایی که دور بینن استفاده میشه. و اید هم که مثلا داشتیم، مثلا میگن first aid، کمک های اولیه. aid به معنی کمکه دیگه. از help استفاده نکنیم اینجا. help اصولا به معنی فعلش استفاده میشه. اگه میخوایم اسم استفاده کنیم بهتره که از aid استفاده کنیم. aid of the binoculars. با کمک اینا من بیناییم و بصیرتم مثلا پیشرفت کرد. B. Ted had perfect vision and that helped to make him a good baseball player. میگه دید خیلی خوبی داشت و این کمک کرد که در واقع یه بیسبال پلیر خوب بشه. C. The glasses that Emma bought corrected her nearsighted vision. این نزدیک بینیشو درست کرد با اون عینکی که خرید. Frequent معنی اکثر اوقات اتفاق میفته. یه چیزی که اکثر اوقات اتفاق میفته رو از frequent استفاده میکنن. Happening often, occurring repeatedly. We made frequent visits to the hospital to see our grandfather. یکی ما معمولا بازدیدهای مکرری به بیمارستان انجام میدیم تا با بزرگمون رو ببینیم. B. On frequent occasions, Sam fell asleep in class. میگه دفعات مکرر و متعدد داشتیم در درس قبلی numerous که در واقع سم داخل کلاس خوابش میبرد. Dr. Bonner gave me some pills for my frequent headaches. frequent headaches یعنی این که آقا من همیشه اکثر اوقات این سردرده رو دارم. ای دقت هم کرده باشید میخوایم مثلا از frequency adverb استفاده بکنیم میگیم frequency adverb always, usually, often اینا از همین مکرر بودن میاد این frequent. میرسیم کلمه پنجم glimpse, a short quick view. کلا یه نگاه کوچیک، یه دید خیلی کوچیک، سریع روتون بر میکنی از glimpse استفاده میشه. یه نگاه خیلی کم و کوتاه. This morning we caught our first glimpse of the beautiful shoreline. میگه که ما اولین دیدمون و اینا رو از اون ساحل داشتیم. خط ساحلی، shoreline میشه خط ساحلی. B. One glimpse of the very feminine vision was enough to tell Romeo that he loved Juliet. میگه که یه نگاه زنانه، یه دید زنانه داشتن خیلی کافیه که اصلا متوجه بشی که آقا رومئو جولیت رو دوست داشت. C. The tall shrubs kept us from getting a glimpse of the new people who inhabited the beach house. shrubs معنی درخچه، اینو گیاهه. shrubs معنی درخچه. The tall shrubs kept us from getting a glimpse of the new people who inhabited the beach. باشه که ما نبینن، اون نگاه رو نداشته ما کسایی که داخل اون جزیره، داخل اون خونه زندگی میکردن. Recent, done, made or occurring not long ago. Recent مثلا میگه last seen recently یعنی آخرین بازدید، مثلا به تازگی. کلا این recent تازگی استفاده میشه. A. At a recent meeting, the Board of Education provided the evidence we had been asking for. میگه توی یکی از این قرارهای اخیر اون سازمانه The Board of Education در واقع مدارکی رو ارائه کرد که ما خواسته بودیم. B. Bessie liked the old silent movies better than the more recent ones. میگه که بسی فیلم‌های قدیمی و ساکت silent movies منظورشه دیگه بیشتر دوست داره تا این فیلم جدیدا. C. Recent studies اینو خیلی استفاده میکنن. یا recent research، این تحقیقات اخیر، مطالعات اخیر، اینو زیاد استفاده میکنن. Recent studies have concluded that more people are unemployed than even before. concluded داخل درس قبلی هم داشتیم، یعنی اینکه این نتیجه گیری رو کردن، به این نتیجه رسیدن. result in outcome
دیگه چیز خاصی نداره. unemployed هم میشه افرادی که کار ندارن یا مثلا از کاری اخراج شدن، استخدام جایی نیستن دیگه. و decade 10 years، دهه. After a decade of granting salary increases my boss ended the practice. چیز خاصی نداشت. خب salary میشه حقوق، increases میشه افزایش های حقوق. مثلا در طول این چند سال چند بار حقوق من افزایش پیدا کرده. B. Many people moved out of this city in the last decade. میگه که خیلی از مردم از شهر خارج شدن تو این یه دهه. C. I have a vision that this decade will be better than the last one. میگه که من یه دیدی دارم که این دهه از دهه قبلی بهتر خواهد بود. کلمه هشتم hesitate. Fail to act quickly, be undecided. hesitate کلن از این نوع استفاده میشه که مثلا ما میخوایم بگیم آقا من تو این کار دو دلم، نمیدونم بعد چی کار بکنم. خودش هم گفته be undecided، یعنی نمیدونیم باید چی کار بکنیم. مثال اول نگاه کنیم. Nora hesitated to accept the challenge. دو دل بود که آقا قبول بکنه اون چالش رو یا نه. B. When he got to the robbers vicinity he hesitated before going on. یعنی که وقتی نزدیک اون مناطق دزدا شدیم اون قبلش دو دل بود که آقا ادامه بده بره اونجا یا نه. C. The proverb tells us that who hesitates is lost. proverb یعنی ضرب المثل، کنایه، همون ضرب المثلی که مثلا ما استفاده میکنیم اینجا بیشتر معنی میده. proverb tells us that he who hesitates is lost. از پسیو هم استفاده کرده دیگه. is lost از پسیو استفاده کرده و قبلش گفته who hesitates که از simple present استفاده کرده. اما کلمه نهم absurd. plainly not true or sensible. foolish. احمقانه، یا میتونیم مدلش هم بگیم awkward. awkward خیلی استفاده میکنن داخل فیلم ها، سریال، چه میدونم حتی متون غیر رسمی، معنی احمقانه، مسخره، awkward. و absurd هم همینطور دیگه. A. It was absurd to believe that fisherman told tale. یعنی که خیلی احمقانه بود که اون داستان بلند مرد ماهیگیر رو باور بکنیم. B. The flabby boy realized that the suggestion to diet was not absurd. میگه که flabby کلا معنی شلووله. حالا این شلووله اینجا معنی که اضافه وزن بشه مثلا. یا شاید رژیم و اینا دادن دیگه احمقانه واسش نبوده. دایت به معنی رژیمه. پس فلابی کلا به معنی شلوول. حالا میتونه هم صفت شخص باشه هم صفت اجسام چیزای دیگه. و میرسیم به مثال C. Underestimating the importance of reading is absurd. دست کم گرفتن اهمیت خوندن خیلی احمقانه است. ریدینگ الان اینجا میتونه منظورش مطالعه کردن و حتی مطالعه کردن کتاب و چیزای دیگه هم باشه. Conflict کلمه دهم به معنی درگیری. هر درگیری فیزیکی، گفتاری، حتی تو جنگ هم استفاده میشه ازش conflict. Our opinions about the company's success in the last decade are in conflict with what the records show. records اینجا به معنی سوابقه. میگه که نظرات ما راجع به موفقیت کمپانیمون، شرکتمون توی دهه اخیر یکم ما هم درگیری داریم. توی درگیری B. There was a noisy conflict over who was the better tennis player. میگه که یه درگیری خیلی شلوغی بود تنیس‌ها رو بهتره. و مثال C. The class meditation team was invited to settle the conflict. Settle the conflict یعنی این که آقا اون جو رو بخوابونن. ما از crack down هم استفاده میکنیم. crack down به معنی سرکوب کردنه، ولی settle the conflict یعنی این که آروم کنن اون جو رو. The class meditation اینم که کاملا واضحه. The class meditation team was invited از پسیو simple past استفاده کرده. این پسیو رو من میگم که عادت بکنید. 11. Minority دقیقاً مخالف majority. majority فکر کنم یه درس قبل داشتیم یه درس بعدی خواهیم داشت. به معنی اکثریت و minority به معنی اقلیت. A smaller number or part less than half. A.
Only a small minority of the neighborhood didn't want a new park. یکی تنها اقلیتی از اون محله پارک نمیخوان. B. A minority of our athletes who competed in the Olympics were victorious. میگه که اقلیت از ورزشکاران که رقابت کردن توی المپیک پیروز بودن. were victorious. C. Native Americans are a minority group in the United States. میگه آمریکایی بومی خودشون اقلیت هستن داخل ایالات متحده آمریکا. و کلمه آخر fiction. That which is imagined or made up. A. The story that the president had died was fiction. میگه اون داستانی که رئیس جمهور مردش کلا تخیلیه. We hardly ever believed Winnie because what he said was usually fiction. میگه باور نکنم چون چیزی که گفته کلا تخیلی بوده. C. Marge enjoys reading works of fiction rather than true stories. میگه داستان تخیلی رو بیشتر باشه حال میکنه، لذت میبره تا داستان واقعی. و میرسیم به بخش words in use که خیلی ساده است این درس. The famous monster of the lake. There seems to be more and more evidence that the enormous monster in Loch Ness, a solitary lake in Scotland, is more than a vision. میگه که به نظر میرسه که مدارک بیشتری از اون موجود و هیولای عظیم الجثه داخل اسکاتلند، داخل اون دریاچه وجود داره که بیشتر از یه دیده، یعنی اینکه فقط یه دیده کوچولو نبوده اصلا یه نفر بیاد ببینه و بره. Each year there are numerous glimpses of the monster by visitors and neighborhood people. که دقیقا همین چیزی بود که ما گفتیم. یه فقط یه گلیمس ساده نیست، یه نگاه کوتاه نیست. Also, recent films not easy to ignore are making even scientists hesitate. اینکه فیلمی هم داره پخش میشه که دیگه آسون نیستش که ایگنور بکنیم، نادیده بگیریم. The story of frequent visits by a monster once seemed absurd to them. یه اولاش خیلی احمقانه به نظر میرسید این اتفاقای مکرری که حالا این تصاویر مکرری که پخش میشد. But now they are not so sure. Yet the conflict is far from over. Those who believe the monster exists are still in minority. کسایی که فکر میکنن این هیولا واقعا وجود داره هنوز تو اقلیت هستن and they are constantly competing for more information. Constantly یعنی به طور مداوم، consecutive, chronological. Competing یعنی رقابت میکنن، تلاش میکنن. اینجا میتونیم حتی تلاش کردن هم معنی بکنیم. For more information to prove that Loch Ness monster is not a fiction. تا بگن که آقا این تخیل نیستش. Even now they are trying to get more and clearer moving pictures of what has become the famous inhabitants of the lake. Inhabitant یعنی حیات. Perhaps the question of whether the monster exists or not will be answered in this coming decade. میگه که شاید سوالی که آیا این واقعا وجود داره یا نه تو این دهه‌ای که داره میاد جواب خواهد داده شد. اینم از درس 11 که خیلی درس سبکی بود. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.